چنان بود که مهراب روزی پگاه برفت و بیامد از آن بارگاه. دو خورشید بودند در ایوان او، چو سیندخت و رودابه ماه روی. بپرسید سیندخت مهراب را، ز خوشاب بگشاد عناب را. چه مرد است این پیر سرپور سام، همی تلخ یاد آیدش گر کنام. دل شیر نر دارد و زور پیل، دو دستش به کردار دریای نیل. سپیدی مویش بزیبد همی، تو گویی که دلها فریبد همی. چو بشنید رودابه گفتگوی، برافروخت و گلنارگون کرد روی. دلش گشت پر آتش از مهر زال، از او دور شد خورد و آرام و حال. از آن خانه دخت خورشید روی، برآمد همی تا به خورشید بود. برآمد سیه چشم گلرخ به بام، چو سرو سهی بر سرش ماه تام. چو از دور دستان سام سوار، پدید آمد آن دختر نامدار. دو بیجاده بگشاد و آواز داد، که شاد آمدی ای جوان مرد شاد. چنین داد پاسخ که ای ماه چهر، درودت ز من آفرین از سپهر. بدو گفت برتاز و برکش میان، بر شیر بگشای و چنگ کیان. بگیر این سیه گیسو از یک سوم، ز بهر تو باید همی گیسوم. گرفت آن زمان دست دستان به دست، برفتند هر دو به کردار مست. همان زال با فر شاهنشهی، نشسته بر ماه بر فرهی. همی بود بوس و کنار و نبید، مگر شیر کو گور را نشکرید. چنین تا سپیده برآمد ز جای، تبیره برآمد ز پرده سرای. پس آن ماه را شید پدرود کرد، بر خویش تار و برش پود کرد. زبان تیز بگشاد دستان سام، لبی پر ز خنده دلی شادکام. دلم گشت با دخت سیندخت رام، چه گوینده باشد بدین رام سام. ببستند لب موبدان و ردان، سخن بسته شد بر لب بخردان. که ضحاک مهراب را بد نیا، دل شاه از ایشان پر از کیمیا. گشاد آن سخن بر ستاره شمر، که فرجام این بر چه باشد گذر. به سام نریمان ستاره شمر، چنین گفت که ای گرد زرین کمر. تو را مژده از دخت مهراب و زال، که باشند هر دو به شادی همال. از این دو هنرمند پیلی ژیان، بیاید ببندد به مردی میان. برفتند تا خانه زرنگار، کجا اندرو بود خرم بهار. نگه کرد سام اندر آن ماه روی، یکایک شگفتی بماند اندروی. بفرمود تا رفت مهراب پیش، ببستند عقدی بر آیین و کیش. به یک تختشان شاد بنشاندند، عقیق و زبرجد برافشاندند. رسیدند پیروز تا نیمروز، چنان شاد و خندان و گیتی فروز. برفتند از آنجا به جای نشست، ببودند یک هفته با می به دست. و ز ایوان سوی باغ رفتند باز، 3 هفته به شادی گرفتند ساز. یکی بزم سام آنگهی ساز کرد، 3 روز اندر آن بزم بگماز کرد. سپرد آن زمان پادشاهی به زال، برون برد لشکر به فرخنده فال. سوی گرگساران شد و باختر، درفت خجسته برافراخت سر. بشد سام یک زخم و بنشست زال، می و مجلس آراست و بفراخت یال.